امروز عنوان درستان DTP's dynamic trunking protocol است. The switch tag each frame sent between switches so that the receiving switch knows what VLAN the frame belongs to. این switch که تگ میکنه ایچ فریم علامت میزنه ایچ فریم که یعنی بین سویچ ها سنت میشن، یعنی فریم که سنت شد او رو تگ میزنه، ایچ فریم تگ میکنه بین سویچ ها که سندینگ میشن تا همون سویچی که رو ریسیوینگ میکنه او رو دریافت میکنه بفهمن که مربوط به کدام ویلن است. و شما ویلن ها تر میکنید، ویلن 2، ویلن 3، ویلن 1 هسته، ویلن های دیگه تر میکنید، ویلن 2، ویلن 3، ویلن 4. به این خاطر که این DTP که از چی هسته؟ ایچ فریم تک میکنه تا اما یعنی کمی فریم هایی که سن میشه، فریم هایی که سن میشه ایچ فریم یعنی بین همین سویچ ها سن میشه و رو تک میکنه تا همون سویچ که رو دریافت میکنه بفهمه که مربوط به ویلان 1 است، 2 یا 3 است. اینی تعریفش است. و انواع link types است که there are two different types of links in a switch environment. دو قسم types است، X link است و trunk link است. X link چی میکنه؟ Connects a device to a switch port. یک device به یک switch port connect میکنه. و دیگه چیزا که هم گفته carry single VLAN و یک هست یک سینگل ویلن میتونه که چی کنه عمل کنه انتقال بده، یعنی از مولتیپل ویلنز باشه نمیتونه که فریمز انتقال بده کری کنه، از یک ویلن میتونه سینگل ویلن میتونه اکس لینک است. و switch removes any VLAN information from the frame before it's sent to an X link device. switch میکنه ام VLAN information یعنی delete میکنه from frame از frame و VLAN information شد delete میکنه قبل از اینکه سند شد به یک access link device. access link گفتم access link است که قبل از اینکه به یک access link device رو سند کنه و VLAN information رو remove میکنه delete میکنه. trunk link است connect میکنه یک switch to another switch دیگه connect میکنه و این مولتیپل ویلن هم میتونه چی کنه کاری کنه، مثلا از ویلن 1 هم میتونه، 2 هم میتونه، 3 هم چند ویلن هم میتونه که فریمش انتقال بده کاری کنه. سیسه مولتیپل ویلن ها بگن انتقال میتونه کاری میکنه چندین و it is 100 or 100,000 megabyte point to point link between two switches, between a switch and a router or between a switch and a server. خب راجع به مو لینک شد پوینت تو پوینت لینک شد که چقدر مگابایت پر سکند است، دیتا ترانسمیشنش اپ تو چقدر مگابایت است، 100 یا 1000 مگابایت هستن سه دیتا ترانسمیشنش. خب فریم تگینگ است. فریم تگینگ چیز it is used to identify which frames belongs to which VLANs، یعنی یک میتود است که استعمال میشه که شناسایی کنین که کدام فریم مربوط به کدام ویلن است. This is done using a VLAN ID or color. توسط چی دن میشه؟ یک VLAN ID یوز میکنه. اصلا VLAN ID شما 2 میدادن، 3 میدادن، یک کالر است، کالر هم میشه بتین. خب VLAN identification است. It is how switches identify which frame belongs to which VLANs. یعنی چطور یعنی identify میکنه که کدام فریم مربوط به کدام ویلن است. چطور ببینید؟ There are two trunking method. دو قسم میتود trunking هستن. یکی ISL است and enter switch link است، دیگه شام IEEE است. سیسته ایش کاستا enter switch link است توسط سیسکو کرییت شده و یک پراپرتی سیسکو است. فقط یعنی در چی کار میده؟ ایش کاستا فقط دمو یعنی دیوایس های سیسکو باشه کار میده، یعنی اگر دیوایس های غیر باشه، دیوایس های کمپانی دیگه نورتل باشن، مولتیکام باشن یا تریکام باشه دوا کار میده. فهمیدین؟ خب بیاد اگر چیز شد و ایشو بانین انواعش. خب بریم یه فهمیدی کار کنیم که دقیق بفهمین همونجا. خب من اینجا یک 3 تا سویچ میرم، 3 1 تا
دوتا. خب یک تا سویچ بس نیست؟ بله دوتا بس است. یک کامپیوتر، دو کامپیوتر، سه تا و هم چهار تا بس است. یک تا، دو تا، باش چند ویلان ها کریت کنیم. سه تا، چهار تا. خب از زیر چه میتونم 199 سیست درست است؟ دات 199 دات 1 میتونم سیست و از زیر هم 199 دات 2 میتونم و ویلانه میشه بنام چی میتونم؟ ویلانه سالس بتونم سیست. خب این کامپیوتر هم میتونم چند؟ 198 دات 1 دات 2. ویلان کسی یک ورچوال لاین است. یادتان از ویلان خواندین دیگه، من ویلان باز تشریح نمیتونم. ایران ویلانش میتونم؟ میتونم او را میتونم. ویلان منیجمنت است، ویلان مارکتینگ آمیشن میتونم. متینه دفتر برو چی کار داره؟ باز جانت میام داد دو سیست و ایران منیجمنت میتونم. ویلن منیجمنت و آخرش هم 199 دات 199 دات 196 دات 1 و این کامپیوتر 196 دات 2 و عضو کام آبر کار داره دیگه. بله مشخص است آی پی نه آی دی administrative defined port است. از چیز از ویلان یک است دیگه که administrative defined port میگن. از ویلان یک. خب برای ویلان ای سویچ کریت میکنیم. خب یک از دو سه چهار فیس بریم ویلان تیار میکنیم. enable config و ویلان sales ویلان چیش کنیم چی میگه. خب از اکزیشن خیلی در ویلان دیتابیس میرم. ویلان میشه در اینجا ویلان دیتابیس نشته کنیم و بعد از اون ویلان اونجا غلط کنیم. خب ویلان سیلز نمیدیم، ویلان آیدی میدیم کار میدیم. ویلان آیدی 2 میتونم سیست و بعد از اون نیم میتونم. نیم چی میتونم برش؟ نیم هم برش سیلز میتونم سیست
name VLAN ID 2 name چی میتیم؟ sales. صحیح شد؟ دیگه VLAN 3 میتیم name چی میتیم برش؟ VLAN 3 marketing میتیم marketing. VLAN 4 هم تیار میکنیم VLAN 4 name management و خلاص اگزیشن. حالا بریم پورتات کنیم برش. صحیح کنی؟ کانفتی انترفیس 01 از ویلان 2 میسازیم. انترفیس 01 سویچ پورت اکسس ویلان چند؟ ویلان 2. این از ویلان 2 انترفیس 2 را از ویلان 3 آفرین و انترفیس 3 را عضو ویلان 4. خلاص اکسچن. یکی نیر عضوش نساختیم. ایره عضو ویلان چند ساختیم؟ عضو ویلان 3. عضو ویلان 3 که چی است؟ منیجمنت است. عضو ویلان 2 ساختیم ایره که اینی پورت هم میگیم کامپیوتر نه پورت ها که ای چی است؟ ویلان 3 است که چی است؟ ویلان مارکتینگ است. ایره عضو ویلان 2 ساختیم که ویلانش سلز است، نیمش سلز است. خب برین دی سوچ هم این کار کنه. دی سوچ هم همین کاره. enable conf و ویلان آیدی چند میتیم؟ همونطور که دارم تایید کنیم. ویلان آیدی 2 میتیم. نیم چی به داده بودیم؟ سلز. ویلان چند؟ 3. نیمش چی میتیم؟ مارکتینگ. ویلان 4. نیم چی میتیم؟ منیجمنت. صحیح و اکسپشن. و باز هم پورت اد کنین. پس ایترنی ریاکشن عضو ویلان چی میسازیم؟ ببینید یک از 2 3 4 از همین تطبیق ها. سویچ اکسس سویچ پورت اکسس ویلان 2 عضو ویلان 3 بین عضو ویلان 4. خلاص این خلاص صحیح این شد. آنهایی که یادتان است گفتم که سویچ ها وای که در سیم ویلان است بین ما فرند سین میشه وای که نیست نمیتونه. نه این فیلحال کسی چیز اکس لینک است و خودم این DTP چی میکنه؟ داینامیک ترانکینگ پروتکل چی میکنه؟ DTP داینامیک ترانکینگ پروتکل. یعنی ایچ فریم چی میکنه؟ تک میکنه. ایچ فریم یعنی سند میشه. این ایچ فریم سند شد. اینی هم سند کرد، این هم سند کرد. ایچ فریم که سند میشه، این سویچ چی میکنه؟ DTP کس چی میکنه؟ تک میکنه. ایچ علامت میزنیشن. یعنی با تک میکنه و خاطر که سویچی که ریسیو میکنه. مثلا اینی میخواد که به این فریم روی کنه. این سویچی که ریسیو میکنه این بفهمه که مربوط به ویلان سلز است، ویلان مارکتینگ است، ویلان منیجمنت است یا عضو ویلان یک است، ادمنستریتیو پورتفاین است. به خاطر کانوای لینک خواند یک اکس لینک است. اینی که این اکس لینک است که یک دیوایس به یک سویچ پورت چی کرده؟ کانکت کرده. یک دیوایس به یک سویچ پورت کانکت کرده. و یکم ترانک لینک است. ترانک لینک چی میکنه؟ یک سویچ تو انادر سویچ. فلحال یک اکس لینک است. شما باید ترانک آن کنین. حالا که من از این را پینگ کنم نمیکنه. این را پی میتونم این کامپیوتر رو سی کنین. 199.199.199.1 کامپیوتر دیگر را میتونم 199.199.199.2 سی که من از این را پینگ کنم پینگ نمیکنه. 199.199.199.2 پینگ میکنه. تمام میخوام فیسته. خب نه شما باید اینجا چی کنین؟ ترانک آن کنین که ترانک چی میکرد؟ یک سویچ از اندر سویچ کانکت میکنه.
خب به اینجا شما چی پورتش باش چند است؟ 5 است دیگه. اردوش 5 این طرف هم اون طرف هم. در اینجا هم ترنگ آن کنید در اونجا. در اینترفیس چند بود؟ 0 چند بود؟ 5. دوباره سویچ اکسس باش کن. سویچ پورت مودش چی بگیرین؟ ترنگ بگیرین. مودش ترنگ بگیرین. خب سیست و دوام برای نمی کار کنید دیگه. این سویچ رو گم. سویچ خب انترفیس چند بود؟ سویچ اکسس سویچ مود ترنگ انتر. خلاص حالا برو پینگ و پینگ میکنه سیکو. کدانی؟ پیشتک نمیکرد متوجه بودین؟ چهار لاست نشد اما اینجا ببینید لاست دیت نداره. متوجه هستین؟ یک لاست کرد بخاطر یکیش سن نشد. 3 پکت زگه 3 پکت سن شد. فهمیدین؟ نمیفهمی که مربوط کام مربوط ویلان سلز است ویلان مارکتینگ است. و این تدبیرم آی پی بتین اونم ببینین دیگه. مشکل خو نیست. یا سو گرفتین. تیویدی رو صحیح بخواین که صحیح یاد بگیرین. تیویدی رو بسته کردیم بخونم. خب بسته مقدر ایرام این اگه میگین ایرام آی پی بتون رو ببینین. این دیگه مشکل نیست. من یک اگزمپلش هم مهم بود. x99.x99.x98.1 ایرام میتونم x99.x99.x98.2 پینکو x99.x99.x98.1 میکنه یعنی فهمیدین؟ حالی میفهمم من DTP چی میکرد؟ تعریفش خواهیم که تک میکنه هیچ فریمی که سن میشه between switches یعنی فریمایی که سن میشه او رو تک میکنن تا او سویچی که چی میکنه ریسیوینگ سویچ بفهمه که مربوط به کدام ویلان است. حالا این ما به این سه میکنیم مربوط به این ویلان است یا مربوط به این ویلان است. اینو میفهمه یک که میفهمه بخاطر است که ما اینجا ترنک آن کردیم. فهمیده شد؟ بس نمیقدر